خب به عزت هشم اصلا اصلی هم توران سوالان موشه مراخا قیمت یعقوب. جلسه گذشته در مورد بیشول صحبت کردیم، یکی از کارهای ممنون تو شبات که پختن بود، درسته؟ که گفتیم در مشکان میومدن بیشول میکردن، یعنی میومدن سممانین بعضی از گیاه ها بوده که میپختن که باشه رنگ درست بکنن برای پرده های مشکان. و ما گفتیم هر چیزی که در شبات ممنوعه اون کارهایی که در مشکان برای ساخت مشکان میومدن و انجام میدادن. در زمره پختن گفتیم جزء 39 کار ممنوعه افه میگه. افه یعنی تو تنور پختن. با وجود اینکه ما 4 فعل داریم در مورد پختن، در مورد 39 کار ممنوعه لفظ افه میگه، یعنی تو تنور پختن، در صورتی که منظورش هم افه هست تو تنور پختن، هم بیشول هست آب پز کردن، تیگون سرخ کردن، سلیا کباب کردن، همه اینا تو شبات مجاز نیست. و دلیل این که جزء 39 کار ممنوع افه گفته، گفتیم به خاطر این که کسی بخواد اینا را طبق ترتیبش حفظ کنه بتونه راحت حفظ بکنه، درسته؟ چون قبلش خمیر کردن بود، بعد خمیر کردن خب آدم چیه خمیر میکنه؟ نونا که بعد تو تنور بپزه. بنابراین جزء 39 کار ممنوع لفظ افه را میاره، ولی این افه فقط به تنهایی منظور نیست، هر نوع پختی به هر شکلی، چه آب پز کردن، چه سرخ کردن، چه کباب کردن، چه تو تنور پختن، همه اینا تو شبات مجاز نیست. فقط گفتیم بله تیگون، ولی که این گفتیم اگه مستقیم با نور خورشید بپزه مجازه. مثلا شما یه تخم مرغ اینجوری بگیرید جلو نور خورشید تو شبات بپزه مجازه، ولی اگه یه ماهی تابه رو داغ کنید تو ماهی تابه بندازید این آسوره. فراز مثلا با نور خورشید ماهی تابه را داغش کنید، یه تخم مرغ داخلش بندازید این مجاز نیست. یا مثلا یه تخم مرغ یا یه پارچه یه داغ بپیچید و بذارید زیر نور خورشید این آسوره. نمیشه دیگه، اگه توسط ماهیتابه داغ میشه. ببینید اگه مستقیم با نور خورشید خود تخم مرغ پخته میشه این مجاز، ولی اگه نه توسط این که ماهیتابه داغ میشه پخته میشه این مجاز نیست. در مورد آبگرم کن هم توضیح دادیم دیگه، آبگرم کنهای تانکردارها گفتیم در صورت که درجه 30 درجه باشه میشه استفاده کرد، بالای 30 درجه نمیشه، مگر اینکه اون شیر آب سرد که وارد تانکر میشه اونجا را ببنده. آب گرم کن خرگوشی ها که گفتیم آسوره، چون با باز کردن آب داغ فوراً آتیشش روشن میشه. آب گرم کن خورشیدی هم گفتیم دو مدله، یه مدلشه که همون موقع آب داغ میکنه نور خورشید این مجازه، ولی اگه نور خورشید الکتریسته تبدیل میشه و ذخیره میشه و بعد آب داغ باز میکنن این نور خورشید که تبدیل به الکتریسته شده به کار میفته، این تو شبات مجاز نیست، درسته؟ بعد گفتیم میتونیم تو شبات غذایی که کاملا خشکه را بیایم و داغ بکنیم، که البته شرایطش رو گفتیم حتما باید کامل پخته شده باشه، اکثریتش خشک باشه، آفرین، و شعله پخش کن داشته باشه، درسته؟ اینا رو مجازیم که در این حالت بیایم تو شبات داغ بکنیم. در غیر صورت ملخت بیشوله، یعنی مایعات اگر در شبات داغ بشه حتی اگر قبلا هم پخته شده طبق نظر ما سفارادی ها این بیشوله، این پختن. بنابراین مثلا کسی بیاد خورشیدش را داغ بکنه تو شبات، با وجود اینکه خورشید پخته شده این حکم بیشول داره، پختن داره، آفرین، همین که آبش پخته میشه این مثل اینه که اونا پختن. یا مثلا شولوا یا حلیم، اینا را اگه تو شبات کسی داغ بکنه با وجود اینکه 100% هم کامل پخته شده طبق نظر ما سفارادی ها که ماران شوخانا رو خطوا میدن این حکم بیشول داره، حکم پختن داره و تو شبات مجاز نیست، درسته؟ و گفتیم فقط توی یه شرطی میشه غذایی که مایعه را داغ بکنیم. چجوری؟ به شکل اینکه بیانیم کنار آتیش بذاریم به حدی که اگه چندین ساعت هم اونجا بمونه به حدی نرسه که دستا بسوزونه. مثلا خورشتتون رو میخواید داغ بکنید تو شبات، خب میتونید کنار گاز بذارید به حدی که اگه یک ساعت هم اونجا باشه دستا نمیتونه به حدی داغ نمیشه که دستا بسوزونه. باز شد سر بزنید به دازم ما خواهد خب بریم ادامه.
بله خب حالا یه اصل کلی، آیا بیشول بعد از بیشول وجود داره؟ پختن بعد از پختن در مورد غذاهای خشک وجود نداره، حتی شرایط حتی به هر شکلی که پخته شده. خب مثلا میخوام حتی مثلا فرض کنید کباب شده، خب مثلا فرض کنید آقا کباب شده و شما کباب رو میایید داغش میکنید، مثلا میذارید تو مایتابه که داغش بکنید، این مجازه، تو شبات این مانعی نداره. پس به هر شکلی که پخته شده، چه سرخ شده، چه کباب شده، چه آب پز شده، خب اگه خشکه بله بخواه دستتون در نکنه. مرسی دستتون در نکنه. درست شد؟ پس به هر شکلی که پخته شده باشه ما گرم کردنش تو شبات برامون مجاز و اشکالی نداره. مثلا کباب شده رو آتیش کبابش کردید، با این موجود شما میتونید مثلا تو مایتابه بذارید تو شبات و اون کبابتون رو داغش بکنید، این مانعی نداره. خب این که میگیم اکثریتش خشک باشه یعنی اکثریتش خشک باشه، حتی اگه مثلا چند درصد مایعات داخلش بود اینا ما میتونیم تو شبات گرمش بکنیم. یا مثالی که جلسه گذشته گفتیم، فرض کنید یک گوشته که این گوشته یه تیکه چربی بشه، وقتی ما این گوشت رو میاریم تو شبات داغ میکنیم که خشکه، این چربیه یکم مایه میشه دیگه، درسته؟ این چربیه مایه میشه ولی با این وجود اکثریت خشکه. اینا ما میتونیم تو شبات میایم و گرمش بکنیم. البته روش بحثه، طبق نظر هاروادیا مجازه که بیایم و اینا گرمش بکنیم، درست؟ خب سلامت. مورد بعدی گفتیم که لباسا که خیس شده تو شبات ما مجاز نیستیم که بیایم کنار آتیش یا کنار بخاری قرار بدیم که اون خشک بشه. چرا؟ چون توسط اینکه کنار بخاری یا آتیش میذاریم اون لباس خیسا، اون آب داخلش پخته میشه دیگه، درسته؟ پخته میشه که بخار بشه. بنابراین اگه مثلا زمستون بود هوا بارونی بود لباسمون خیس شد، بعد دقت بکنیم که نمیتونیم لباسمون رو کنار بخاری بذاریم. این تو شبات مجاز نیست، جنبه بیشول داره به خاطر اینکه مایعی که داخل لباسمونه به این شکل پخته میشه. یا مثلا دستمون خیسه نباید جلو بخاری ببریم. بفهم تو آفتاب هم نمیشه گذاشت. آفرین. چرا تو آفتاب نمیشه گذاشت؟ اینا با وجود اینکه از اصل قانون باید مجاز باشه دیگه، درسته؟ ما گفتیم بیشول تو نور مستقیم خورشید مانعی نداره، ولی اینا خخامیم ممنوع کردن از جنبه مریض ها این. یعنی خخامیم گفتن که دقیقاً اگه شما بیاید لباستون که خیسه را رو بند بندازید که بفهمم تو شعباس به بند بندازید که خشک بشه، چه اتفاقی میفته؟ دقیقاً بقیه میبینن فکر میکنن که شما تو شعبات اومدید لباس شستید، در حالی خخامیم ممنوع کردن از این که ما بیایم لباسمون که خیسه را تو شعبات به بند بندازیم. این گزرای خخامیمه که خخامیم گفتن مبادا یهو یکی رد بشه فکر کنه که ما تو شعبات اومدیم و لباس شستیم. ولی لباسمون که خیسه میتونیم تو شعبات کنار بخاری قرار بدیم، به اندازه‌ای که اگر اونجا بمونه دمای اون خیسی لباس به حدی نرسه که دستا بسوزونه. متوجه شدید؟ مثلا لباستون بارونی خیس شد، نمیتونید دقیقاً کنار بخاری بذارید که خشک بشه تو شبات، خب میتونید ولی اون طرفتر مثلا یه چند متر اون طرفتر بذارید، خب که وقتی چند متر اون طرفتر بذارید اگه چندین روزم اونجا بمونه غیر ممکنه که این لباس مایع داخلش به حدی برسه که دستا بسوزونه. مثل دقیقاً گرم کردن مایعات که تو شبات گفتیم، درسته؟ ما گفتیم مثلا خورشت اگه خواستید تو شبات داغ بکنید باید با شعله اینقدر فاصله داشته باشه که به حدی نرسه که غذا دستا بسوزونه، نه خود دیگه. دیگه اگه به حدی برسه که دستا بسوزونه اشکالی نداره، غذای نباید به حدی برسه که دستا بسوزونه، درسته؟ خب بریم ادامه. بله اینم توضیح دادیم. بله خب ببینید، ما گفتیم اگر اکثریت خشک باشه، ما میتونیم تو شبات و غذای پخته شده و شالش
پوشیده باشه میتونید تو شربات غذا رو داغ بکنید، درسته؟ مثل برنج. حالا اکثریت خشک باشه به چه معنیه؟ حتی اگه مایع به چش دیده میشه، بله، حتی اگه مایع به چش دیده میشه میتونیم بیایم و ثبوت بگیریم. به عنوان مثال، مثلا یه غذایی که غلیظه، مثلا رب، مثلا مرغ دارید، رب هم بهشه، خب اینا میشه تو شربات داغش بکنیم؟ میشه؟ بله، اینم جنبه بیشور تو شربات نداره و ما میتونیم تو شربات بیایم و گرمش بکنیم. اگر چون اکثریتش خشکه، اکثریتش مرغ دیگه، یه مقدار رب هم بشه، میشه تو شربات بیایم و اونا گرمش بکنیم. یا سمبوسه، مثلا سمبوسه رو شما پختید قبل از شربات، میخواید داغش بکنید تو شربات، وقتی داغ کنید روغن پس میده، اشکالی داره؟ اشکالی نداره. این هم میشه تو شربات بیایم و گرمش بکنیم، در صورتی که آتیش از قبل، از قبل شربات روشن شده. یه مورد دیگه، تخم مرغ تو شربات میشه داغ بکنیم؟ بستگی داره. اگه تخم مرغ که کاملا سفت شده میشه تو شربات گرمش بکنیم، ولی تخم مرغ اصلیا نمیشه تو شربات گرمش کرد. چرا؟ چون اگه تو شربات گرمش کنید سفت میشه، پخته میشه دیگه، درسته؟ پس تخم مرغ خاما که نمیشه داغ کرد، تخم مرغ اصلی هم نمیشه، چون توسط گرم کردنش بیشتر پخته میشه دیگه. ولی اگه کاملا پخته شده و جامده دیگه 100%، اون موقع میتونیم تو شربات مثلا رو بخاری بذاریم که داغ بشه، درسته؟ البته تخم مرغ که میگیم میشه داغ کرد، تخم مرغی که کاملا پخته شده و دیگه سفته سفته، نه اینکه تو آب بندازیم و بزنیم تو بخاری ها، این اشتباه نشه. من منظورم اینه که مثلا تو خود توی قابلمه‌ای که آب نیست یا خودشو بذاریم مثلا رو بخاری که داغ بشه، در این صورت میشه، نه اینکه مثلا یه قابلمه رو آبش بکنیم و اون تخم مرغ رو بزنیم شو بزنیم رو گاز که داغ بشه، این مجاز نیست. بله، خب اینم گفتیم، قابش هم گفتیم، حالا تو بیشه نیکرش. بله، اطلاق در هم هفشیر میعله هم اینم گفتیم. بله، خب یه نظریه هست الان رو این بحث بین اخرانیم که غذایی که در مایکروفر پخته میشه، خب از فورا ممنوعه شبات از فورا میگم شبات شالام غذایی که تو مایکروفر، چرا دیر میاد اصلا؟ مگه نمیگیم چند شبه بیاد؟ هان؟ زود بیاد اصلا، دقیقا را بازم پیش رفت کردن. چی شد؟ آه، غذایی که تو مایکروفر درست میشه تو شبات روش بحث که از تورا ممنوعه یا از ربانان، این بین اخرانین بحثه که از تورا ممنوعه یا از ربانان. در هر صورت خب واضحه که داخل مایکروفر هم غذا پختن به هیچ عنوان مجاز نیست، درست؟ یا گفتیم با ساعت شباتی هم ما نمیتونیم تو شبات غذا بپزیم. مثلا فرض کنید شما گازتون تایمر داره، خب نمیتونید شب شبات بیاید مواد غذا رو بریزید تو قابلمه بذارید رو گاز که خاموشه، بعد با تایمر این غذا، این گاز با تایمر روشن بشه و غذا رو بپزه، این مجاز نیست. ولی گرم کردن غذای مایع که نمیتونیم تو شربات گرمش بکنیم توسط تایمر مجازه. فهمیدید؟ مثلا خورش تا گفتیم نمیتونیم تو شربات داغ بکنیم، چرا؟ چون اکثریتش مایع است، درست؟ ولی شما میتونید رو گاز بذارید، بعد روز جمعه تایمره را جوری تنظیم کردید که ساعت مثلا 12 ظهر روشن بشه، شما ساعت 12 رو کم میذارید رو گاز، خورشتتون که کامل پخته شده، بعد ساعت 12 خودش خود به خود با تایمر از روز جمعه که چیز کردید روشن میشه، تنظیمش کردید، این مجازه. برای این که باش بپزید با تایمر، این مجاز نیست، درست؟ خب حالا یه سوال، آیا شما میتونید نون که افیا شده، خب بیاید رو بخاری بذارید تو شربات که داغ بشه؟ مجازه دیگه. چرا مجازه؟ به خاطر اینکه نونم خشکه دیگه، و ما گفتیم هر مدل که پخته شده باشه، چه اوفه، چه تیگون، چه سنیا، چه بیشول، بعد به هر شکل دیگه بخوایم داغش کنیم به شرط اینکه کامل پخته شده باشه و اکثریتش خشک باشه و شعله پخش کن باشه، آتیش پوشیده باشه، مجازه، درست؟ بنابراین شما مجازید که بیاین نونا تو شباز
روی بخاری بذارید که داغ بشه، این ممنوعیتی نداره. درست؟ بله. من گفتیم اکثریت خوش باشه، کامل پخته شده باشه، آتیش پوشیده باشه. درست؟ بله. خب دوبار شنه افر مردی نتناتور میتونی شون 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 نمیشون مرمان بکنم. خب این هم توضیح دادیم کنیف نخیلا. بله. خب آیا میشه تو شبات، خب اینو بذارید قبلش یه مقدمه بگم. ببینید ما سه تا کلی داریم، سه تا ظرف تو شبات داریم. یک کلیدشون ظرف اول، یک کلی شنی ظرف دوم، یک کلی شلیشی ظرف سوم. خب ظرف اول به چی میگن؟ ظرفی که روی شعله آتیشه و اینقدر داغه که دستو میسوزونه به این میگن کلی ریشون. پس کلی ریشون ظرفیه که رو آتیشه و اینقدر داغه که دستو میسوزونه. کلی شنی یعنی ظرف دوم، ظرفیه که شما از ظرف اول داخل اون ریختید. مثلا ظرف دوما، خب ظرف دوما شما اومدید داخلش، مثلا اینجوری بگیم خورشتتون که داخل قابلمه بوده، خورشته را ریختید توی کاسه، این کاسه میشه ظرف دوم. بعد از کاسه که ریخته میشه تو بشقاب، بشقاب میشه ظرف سوم، کلی شلیشی. خب حالا میخواییم اصلاشا بگیم داخل کلی ریشون یعنی ظرفی که روی آتیشه یا به حدیه که دستا میسوزونه، هیچ چیزی شما مجاز به اضافه کردن نیستید، حتی ادویه. مثلا فلفل نمیتونید داخلش بریزید. مثلا فرض کنید شما حلیم درست کردید رو گازه، حلیمتون که رو گازه، از روز جمعه گذاشتید رو گاز، صبح شبات، صبح شبات این حلیمه رو میخواید بیارید سر سفره. خب وقتی رو گازه هیچی نمیتونید اضافه بکنید، نه فلفل، نه درجناب نمک، نه دارچین، هیچی، هیچی نمیشه اضافه کرد. وقتی از رو گاز برداشتید فقط نمک میشه اضافه کرد. پس تو کلیریشون اینا بنویسید، داخل کلیریشون هیچ چیزی وقتی رو گازه نمیشه اضافه کرد به هیچ عنوان. فقط تنها چیزی که میشه اضافه کرد اونم وقتی از رو گاز برداشته میشه فقط نمکه. درست؟ پس کلیریشون هیچ چیزی، نه آب جوش. یه نکته بگم، خیلی ها اشتباهن آب جوش رو فکر میکنن مجاز به کلیریشون اضافه کرد. این اصوله طبق ماران، طبق ماران شولخاناروخ آب جوش داخل کلیریشون مجاز به اضافه کردن نیستیم. مثلا حلیمتون داره طعم میگیره، وقتی رو گازه آسور آب جوش بریزید، حتی اگه مثلا میاد همون موقع میریزید. چرا؟ ببینید چون آب جوشه را که میخواد بریزید، این آب جوشه که داره میاد دماش کم میشه. خب اینا هاراوادیا و ماران شوفانانو خب بزرگان سفارادی اینا سخت میگیرن. پس کلیریشون حتی آب جوش، حتی فلفل، حتی مثلا چی بگیم پیاز، حتی چیزایی که خامش هم میشه خورد، به کلیریشون هیچ چیزی وقتی داغه که دستا میسوزونه، هیچ چیزی ما به اون نمیتونیم اضافه بکنیم. وقتی رو گازه، وقتی از رو گاز برداشتیم و دستا هنوز میسوزونه، تنها چیزی که میشه اضافه کرد فقط دیره جناب نمکه. سوال امتحانی بودا. اوکی؟ این کلیریشون. کلی شنی میشه ظرف دوم، همون کاسه که گفتی مثلا خورش تا میریزیم داخل یه کاسه. اون کاسه اونم هر چی خواستید میتونید بهش اضافه کنید، به غیر از چیزایی که قله بیشوله، یعنی زود پخته میشه. مثل چی؟ پس کلی شنی همه چی میشه اضافه کرد تو این کاسه که ریختید، آب جوش میتونید بریزید، فلفل روش بحثه که میشه یا نه. لفه ها رو وردی میشه بهتر سخت بگیریم، فلفل ها بهتر سخت بگیریم، ولی از دست قانون میشه هر چیز دیگه ای خواستید بهش اضافه کنید تو کلیشنی مجازه. یا مثال های دیگه، مثلا دیوان چایی میشه چی؟ کلیشنی یا کلیشنیشی؟ شنیه دیگه. البته من زمانی میگم که تو فلاکس نیست، فلاکس خودش کلیشنیه. خب حالا فرض کنید شما یه سماور بزرگا رو دارید رو گازه، خب
بعد اومدی چایی ها ریختی تو لیوان. لیوانه میشه چی؟ کلیشنی. کلیشنی همه چی میتونید اضافه کنید. به چاییتون میتونید آب یخ اضافه کنید. میدونید میتونید برگ نعنا اضافه بکنید. میتونید لیمو ترش اضافه بکنید. میتونید شکر اضافه کنید. قند بندازید داخلش. اینا هیچ مانعی نداره. پس کلیشنی همه چیز مجازید اضافه بکنید به غیر از چیزایی که زود پخته میشه. مثل چی؟ چیزایی که زود پخته میشه. دو تا مثال تو گمارا میگه. یکی تخم مرغه. تخم مرغا که خامه نمیتونید تو ظرف دوم بندازید. کلیشنی. چرا؟ به خاطر اینکه با وجود اینکه کلیشنی ما یه اصلی داریم تو گمارا که میگه کلیشنی انومه وشه، یعنی ظرف دوم نمیپزونه، تخم مرغ استثنائی میپزونه. یه بار امتحان کنید. مثلا سماورتون که روشنه، توی یه لیوان آب جوش بریزید، تخم مرغ بندازید داخلش. این تا حدی پخته میشه. خب؟ یا یه نوع ماهیه که خیلی پوست نازکی داره که حتی تو کلیشنی هم پخته میشه. این دو مورد فقط. درست؟ پس یه بار دیگه. داخل کلیدیشون، ظرف اول که رو گازه و دستا میسوزونه، هیچی نمیتونیم اضافه بکنیم. فلفل آسود، پیاز ممنون. هر چیزی که فکرشو بکنید تو ظرف اول نمیشه اضافه کرد، حتی آب جوش. وقتی از رو آتیش برداشتیم، فقط تنها چیزی که هنوز دستا میسوزونه میشه اضافه کرد چیه؟ فقط نمک. ولی وقتی دیگه دستا نمیسوزونه میشه دیگه همیشه بهش اضافه کرد، حتی تو کلیریشون. پس کلیریشون اگر دیگه دماش از رو آتیش برداشتیم به حدی رسید که دیگه دستا نمیسوزونه، همیشه میتونیم بهش اضافه بکنیم. فهمیدی دست کلیا؟ کلیریشون وقتی از رو آتیش برداشتیم و دیگه دستا نمیسوزونه، همیشه اونم دیگه میشه بهش اضافه کرد. خب کلیشنی یه کلال داریم، یه اصلی داریم که کلیشنی انومه وشه، هیچ موقع نمیپزونه. کلیشنیشی دیگه از همه را آسان تر. کلیشنیشی هیچ یاد دیگه نمیپزونه. درسته؟ خب فقط در مورد کلیشنی ظرف دوم دوتا استثناء بود. یکی گفتیم تخم مرغ میپزونه کلیشنی ظرف دوم، و یکی گفتیم چی؟ یه نوع ماهی. یه چیز دیگه هم اضافه کنید در مورد چای نپتون. مثلا چای نپتون هم طبق نظر خیلی از بزرگان کلیشنی موصلش میکنه، میپزونه. بنابراین اگه خواستید چای نپتون درست کنید، کلیشلیشیش کنید. درست؟ کلیشلیشی یعنی چی؟ سماور خودش کلی ریشونه، میریزید تو لیوان میشه شنی. آب جوشی که تو لیوانه را میریزید توی یه لیوان دیگه، ظرف سوم میشه، تو داخل اون میتونید چای نپتون را قرار بدید. فلاکس حکم کلیشنی ها داره. در نتیجه اگر تو فلاکس بود آب جوش، از فلاکس شما میریزید تو لیوان، لیوانی میشه کلی شلیشی، ظرف سوم میشه. درست؟ اگر داخل فلاکس آب جوش بود، فلاکس حکم کلیشنی ها داره. از فلاکس که میریزید داخل لیوان سوم، داخل لیوان سوم میتونید بیاید و بریزید چیز، بریزید چای مثلا بریزید. همانتایم؟ خب بله، بریم ادامه. آره یکم سخت میشه اینم بگم، ولی گوش بدید. ببینید کلی ریشون وقتی ریخته میشه ازش، به اندازه کده قلیپا میپزونه. کده قلیپا یعنی به اندازه پوسته. یکم سخته اینجا، میدونم یه کوچولو اینجا داره سخت میشه. آره ببینید، مثلا از کلی ریشون با ظرف اول شما یه غذا یا بریزید روی غذای دیگه، به اندازه یه پوسته روشا میپزونه. مثلا آب جوشا مستقیم از سماور بریزید روی ماهی، یه لایه از ماهی را میپزونه. به این میگن ایروی. ایروی موشل کده قلیپا. ایروی میپزونه به اندازه یه پوسته، یه لایه. برای اصلا اینا یکم میره تو تخصصی تر. من میگم چون داره زبط میشه، میخوام اینا باشه تو زبطه. و همینطور معمولا ایروی کلیریشون خیلی موقع حکم کلیشنی ها داره. اوکی، حالا اینا زیاد چیزی نیست. خب بریم ادامه بحث ما. در مورد قهوه، آیا میشه مثلا کافه را بیایم داخلش چیز بریزیم، داخلش
آب جوش بریزیم، یعنی اول قهوه بریزید بعد روش آب جوش از کلیلشون بریزید. درسته؟ شما هم ساعتی بس. ببینید آیا شما مجازید که قهوه بریزید، کافه بریزید، خب بعد تو کافه‌تون مستقیم آب جوش بریزید از کلیریشون، این مجاز نیست. درسته؟ چرا؟ چون قهوه رو میپزه، کلیریشون گفتیم کلیریشون میپزونه چیزی که ازش ریخته بشه. یه کاری میتونید انجام بدید. چه کار انجام میتونید بدید؟ اول آب جوش بریزید، دقیقاً اول تو لیوان آب جوش را بریزید بعد کافه را داخلش بریزید. اگه این کار انجام بدید این مجازه. پس مستقیم روی کافه، روی قهوه آب جوش از کلیریشون نریزید. چرا؟ چون میپزوندش. اول آب جوش را کلیشنیش کنید، یعنی بریزید تو لیوان، بعد میتونید قهوه را داخلش بریزید. درست؟ یه لحظه من البته طبق نظر خیلی از بزرگان در مورد همین قهوه میگن بهتره کلیشلیشی بشه. درست؟ خیلی عقیده دارن که قهوه باید حکم کلیشلیشی داره، مثل همون چای نپتون. بهتره اینجوری رفتار بکنیم. خب بریم ادامه. حالا یه سوال، شما فرض کنید آب جوش دارید تو کلیشنی، میتونید شیر بهش اضافه کنید کلیشنی؟ میشه دیگه؟ بله مجاز. گفتیم کلیشنی اینومه وشل، هر چیزی که شما تو ظرف دوم اضافه بکنید این مجازه و باعث پخت اون نمیشه. پس کلیشنی اینومه وشل. مثلا چای دارید، چایشه لیوان چایی، لیوان چای کلیشنیه دیگه، ظرف دوم میتونید برگ نعنا داخلش بریزید؟ بله. میتونید لیمو ترش بریزید؟ بله. شکر میتونید؟ بله. چون ظرف دوم نمیپزه، مثلا خیلی داغه میخواد آب بریزید یکم ولرم بشه، میشه کلیشنی؟ میشه؟ میشه دیگه. کلیشنی اینو مرشه. پس داخل کلیشنی شما همه چیز مجازید که اضافه کنید. البته در مورد نعنا باید دقت کنید که نعنا خیلی موقع است که چیز داره، طلایم داره، کرم و شطه و اینا داره. خب بنابراین اگه خواستید نعنا بندازید اول خب باید خوب خوب بشورین. خب حالا فرض کنید که خوب نشسته، چرا حالی پیشنهاد میدید براش؟ یه مثل حالت کیسه چای نپتون ها دیدید؟ خب تقریبا کیسه چای نپتون حالت اونجوری، میتونید نعنا را داخلش بریزید، خب بعد بذارید داخل چایتون، دیگه جنبه یه کرم و شطه و اینا هم نداره. چون اگه کرم و شطه هم داشته باشه بخواد تو چای بیاد، این سوراخ‌های چای نپتونه، این سوراخ‌های صافیه جلوشا میگیره. متوجه شدید؟ پس اگه خواستید بدون درد سر، بدون اینکه مثلا دیگه هیچ میخشولی باشه که تولایی ما اینا داره یا نداره، نعنا تو چایتون قرار بدید تو کلیشنی، اونا میتونید با صافی قرار بدید یا توی پارچه بذارید نعنا را بذارید تو چایتون، اینجوری هم طعم نعنای را میگیره هم جنبه تولایی ما نداره. چون تو پارچه هم باشه جلوگیری میکنه از اینکه شطه ها از پارچه بیرون بیان. متوجه شدید؟ خب عسل، عسل چی؟ عسل هایی میتونید عسل ها مستقیم روش آب جوش بریزید، مثلا عسل بریزید مستقیم آب جوش روش بریزید از کلیریشون، میشه یا نه؟ ببینید اکثر عسل ها پخته شده اینا و ما یه قانونی داریم که بیشول بعد از بیشول نداریم، پختن بعد از پختن نداریم. بنابراین عسلی که پخته شده از قبل میتونیم از کلیریشون داخلش آب بریزیم. ولی اگه نمیدونید پخته شده یا نه عسلتون، در این حالت اول کلیشنی کنید، یعنی اول آب جوش را بریزید بعد عسل توش بریزید. متوجه شدید؟ دیگه این حالت دیگه دلتون هم قراره که بیشول اتفاق نمیفته. البته از نظر پزشکی میدونید وقتی آب داغه میگن اگه عسل بریزن چیز میشه، سمی میشه. شنیده بودید؟ از جامعه پزشکی اینجوریه. ولی میگم ما حالا پزشکی قانی نداریم، از نظر هیلخاتی که تو شبات میخواد درست کنه بهتره اول آب جوش را تو لیوان بریزه بعد عسل بهش اضافه کنه که کلیشنی بشه. درسته؟
خب ببینید تو خارج حالا ما نداریم اینجا کاشرشا، تو خارج یه پودرای هست که سوپه، خب پودر سوپه، بعد این پودر سوپا شما میریزید داخلش آب جوش میریزید، یه سوپ درجه یک بهتون میده همون موقع، یعنی اصلا شما 5 دقیقه هم طول نکشه، همین پودر سوپه، همه چی هم توش هست، مثلا مرغ پخته شده یه ریز ریز، همه چی توش هست، اینا فقط آب جوش بهش اضافه میکنید. میشه تو شبات این کار رو انجام بدیم؟ تو این حالت کلیشه لیشی فقط مجازه، درست؟ کلیشه لیشی. پس این سوپا را اگه خواست کسی درست بکنه کلیشه لیشی تو شبات، کلیشه لیشی ببینید سماور که آب جوش داره کلیریشانه، میزدی توی لیوان میشه کلیشه نی، لیوان سوم میشه کلیشه لیشی، همین راحت اول لیوان سوم کلیشه لیشی را درست میکنید، بعد سوپا را میریزید داخلش، درست؟ بله خب اینم گفتیم، بله بیشور و کلیریشون، بله کلیریشون اینم گفتیم، بله کلیشنی میشه داخلش پیاز بریزیم، کلیشنی مثلا اینجوری مثال بزنیم، فرض کنید شما حلیم پختید، حلیمه رو میریزید از کلی ریشون که رو گازه، حلیمه رو میریزید تو کلی شنی توی کاسه، خب میتونید تو این کاسه بیاید سیر و پیاز بریزید، میشه مجازه، بله چرا چون گفتیم کلی شنی اینو مرشه نمیپذونه، چای نپتون هم گفتیم کلی شلیشی باید بشه، چای نپتون فلاکس هم گفتیم کلی شنیه، بله اینجا همه را تکرار میکنم، بله خب بریم ادامه، نگولا بله خب یه سوال، شما آقا رفاعی توی پسونک خب شیر خشک درست کردید برای بچه، این شیر خشک چیزه یکم خیلی زمستونه یخه، خب میخواد یکم روی بطری شیر خشکه آب جوش بریزید که یه ذره گرم بشه شیره، میشه رو بطریه ها، ببینید شیر خشکه را درست کردید پسونک آماده میخواد بدید دست بچه، یه ذره ببینید خیلی چیزه سرده، خب میتونید بیاید رو بیرون پسونک یکم آب جوش بریزید که یکم سردیشو از دست بده، میشه مجازه، چرا مجازه؟ چون گفتیم کلیریشون به اندازه کدق قلیپا میپزونه، به اندازه یه پوسته، یه پوسته هم این پسونک خودش یه پوسته داره، بنابراین شیره را نمیپزونه، متوجه شدید؟ این پوسته جلوشا میگیره، درست شد؟ پس شما مجازید که پسونک که داخلش شیره خشک سرده یه مقدار آب جوش از بیرون روش بریزید که این یه ذره سردیش از دست بده و پختن هم نید، چرا؟ چون گفتیم کلیریشون کده قلیپا میپزونه و این پسونکه این خودش کده قلیپا داره، درست؟ بله خب اینم توضیح دادیم، بله آها یه سوال، ببینید ما گفتیم کلیریشون ها هیچی نمیشه اضافه کرد، درسته؟ کلیریشون اضافه کردن هیچ چیزی مجاز نیست، حتی آب جوش، خب گفتیم آب جوش هم نمیشه اضافه کرد، آیا راهی وجود داره که جلوگیری کنیم از اینکه غذامون نسوزه ته نگیره؟ مثلا شما حلیم درست کردید میاد میبینید او حلیمه را الان اگه آب جوش بهش اضافه نکنید میسوزه تا فردا، راه حلی هست که بشه این حلیم ها نجاز داد؟ بعد دو تا راه حل، دو تا مشورت، البته اینجا بیشتر سه تا مشورت میده، یکی این که شما یه ظرف خالی، یه ظرف خالی که هیچی داخلش نیست، خب بیارید اون حلیمه را بردارید، ظرف خالی را بذارید رو گاز، این حلیمه را بذارید رو اون، اینجوری حلیمتون دیگه نمیسوزه، ببینید میشه آتیش شعله پخش کن، یه قابلمه خالی حلیمتون هم رو اونه،
در این حالت این قابلمه خالیه جلو حرارت زیاد رو میرسه که به بالایی برسه، در نتیجه حلیمتون نمیسوزه. این راه حل اول. راه حل دوم که بشه آب جوش اضافه کرد، میسوزه پایینی قابلمه؟ میسوزه. بله آفرین. ببینید اینا نگفتم در مورد مایعات، خب مایعاتی که یعنی غذای مایعی که رو گازه میشه برداشت و دوباره رو گاز گذاشت به چند شرط. یک، شرط اول کاملا پخته شده باشه. دو، شرط دوم وقتی برمیداریم و میخواییم سر جاش برگردونیم دماشو از دست نده که دستا نسوزونه، یعنی هنوز قل باشه. سه، جایی بذاریم که متحرک باشه در این حالت ها. و چهار، شعله پخش کنم داشته باشه، یعنی آتش پوشیده. در به این چهار شرط شما مجازید که غذایی که مایع هست از رو گاز بردارید و دوباره سر جاش برگردونید. مثلا آقا رفاعی میخواد بره مدرسه صبح شب باز، خب حالا مدرسه رو نگید، مثلا حالا فرض کنید آقا رفاعی باید صبح زود برن، میخوام بیان بتمیلاش، خب پفیلاشون هم ساعت 6 صبح خوندن، الان باید غذا بخورن و برن. غذا هم اگه بردارن بخورن به بقیه نمیرسه، یعنی بقیه میخوان اونها هم گرم بخورن، اگه رو گاز بردارن بقیه باید سرد بخورن. چرا یعنی پیشنهاد میدید؟ در این حالت خب واضحه دیگه، شما مجازید که قابلمه رو از رو گاز بردارید به شرط اینکه این چهار شرط اجرا بشه. یک، آتیشتون پوشیده باشه. دو، غذا کامل پخته باشه. سه، وقتی قابلمه را برمیدارید و میخواید سر جاش برگردونید دماشو از دست نده، هنوز دستا بسوزونه، هنوز قل باشه. و چهار، روی چیز متحرک بذارید، مثلا رو زمین نذارید، رو میز بذارید، رو صندلی بذارید، رو مثلا اوپن، حالا اوپن هم روش بخصه، روی یه جای بذارید که حالت متحرک باشه. چرا اینا خفابیم گذرا کردن که یه جا متحرک باشه؟ که حواسش جمع باشه که آقا زود بعد اینا برگردونم سر جاش و زود برگردونیم سر جاش. متوجه شدید؟ واضح؟ پس به این چهار شرط شما مجازید غذایی که مایع هست و داغه را از رو آتیش بردارید و دوباره سر جاش برگردونید. بگید چهار تا شرط را خواهم رفایم. آفرین. بله بله، یکی دیگه دماشا از دست نده، هنوز قلش بمونه، یعنی دست هنوز بسوزونه، درست؟ حالا برگردیم به سوالمون. گفتیم اگه دیدیم حلیممون داره میسوزه و میخواییم هم گرم بمونه و نمیخواییم بسوزه چکار کنیم؟ اول ما هم گفتیم یه قابلمه بذارید زیرش، اون غذایه را بذارید و قابلمه خالیه. حالا فرض کنید قابلمه نسوزه زیریه. راه حل دوم که خیلی جالبه به این شکله، این دقت میخواد. ببینید قابلمه ای که شما میخواید داخلش آب اضافه کنید به این شرط مجازه. یه چیز برمیدارید، یه ملاقه، ملاقایی که داخلش آب میره، خب یه ملاقه برمیدارید، این ملاقه را، خود ملاقه را که داخلش آب جمع میشه، آب میتونید بریزید، خب این ملاقه را که خالیه داخل سماور میکنید، از آب سماور پرش میکنید، خب و داخل سماور که توش آب جوشه نگه میدارید، چند ثانیه نگه میدارید، به حدی نگه میدارید که این ملاقه هم حکم کلیدی شونا پیدا بکنه. فهمیدید شد؟ ببینید یه وقتی شما یه سماور دارید توش آب جوشه، یه ملاقه بر میدارید، ملاقه که چیز داره داخلش جا داره که آب نگه داره، خب چی بهش میگن؟ ملاقه بهش میگن، درسته؟ این ملاقه را خالی داخل سماور میکنید، توشا پر آب جوش میکنید از داخل سماور، چند ثانیه داخل همون سماوره نگه میدارید که ملاقه داغ بشه. چون اگه ملاقه تو سماور داغ بشه، خود ملاقه حکم کلیری شونا داره، خود ملاقه چند ثانیه که وایسادید و این به حد جوش رسید، ملاقه را زود بیرون میارید، میرید میذارید توی کجا؟ ملاقه را داخل حلیمتون. اینجوری کلیریشون داخل کلیریشون رفته، ببینید ایروی نشده، نمیتونیم بریزیم آب جوشا داخل حلیممون، ولی الان خود کلیریشون ها گفتم ملاقه چه حکمی پیدا میکنه؟ کلیریشون
این ملاقه را که الان کنیریشونش کردید توسط این که تو سماور آب داغ بود میره دقیقا داخل حلیمتون و اینجوری آب جوش به حلیمتون اضافه کردید. متوجه شدید؟ جالب بود؟ خب این یه راه حله. راه حله دیگه میدونید که اشکنازی ها خورش تا تو شبات داغ میکنن. اشکنازی ها برخلاف خیلی چیزا که نسبت به سفارادی ها سخت میگیرن، خب اینجا را سبکتر میگیرن. اشکنازی ها خورشتی که کاملا پخته شده الان سرد شده را میتونن تو شبات داغ میکنن. ما اگه یه مهمون اشکنازی داریم میتونید بهش بگید براتون انجام بده. نه شما نمیتونید، ولی اشکنازی ها برای شما میتونه انجام بده، چون اون طبق نظر رما میشه چی؟ ماسور. نه بله اگه اشکنازی انجام داده ما میتونیم استفاده کنیم. این روش بحثه که مستقیم میشه به اشکنازی بگیم یا نه. کسی که مستقیم هم بهش بگه یه شگاه ماشه ایسمت چیزی داره برش تکیه بکنه برسته، ولی بهتره که نه خودش بکنه، چون طبق ما مجاز نیست، طبق رسم ما که طبق ما را شروع کارا بکنه. درست؟ مثلا شما برید توی، حالا یه سوال، مثلا شما میرید توی یه شیوه اشکنازی ها خورشت داغ میکنه، میتونید خورشت را بخورید؟ آره دیگه، چون اکثرا اشکنازی هم دارم برای شما هم نکرده و تازه یه نظرم هست که حتی اگه برای ما انجام بده مجازه، بنابراین میشه سبب گرفت. پس اگه ما نمیتونیم برای اشکنازی ها این کارو بکنیم، مثلا شما یه مهمون اشکنازی اومد نگید خب برای اینا مجازه من برم انجام بدم، نه خودش باید انجام بده. این یک جزء محدود حلافه هاییه که اینجا اشکنازی ها سبکتر ما سفارادی ها میگیرن. درست؟ خب بریم ادامه. بله حالا یه سوال اومده ما یکی اشتباه کرد نمیدونست حلافه ها، اومد آقا آب جوش را برداشت و ریخت تو حلیم. خب مثلا فرض کنید آقا یه مادر بزرگی قانونا بلدی، شما رفتید خونه شون، یادتون رفته قبلش حلافا را بهشون بگید. خب آقا حلیمه داشته میسوخته، یه مادر بزرگی رفته آب جوش را ریخته داخل حلیمه، میشه از این حلیم خورد؟ بدیعوض بله، بدیعوض. اگه کسی حواسش نبود اشتباهاً این کار انجام داد، این ممنوع نمیشه. چرا؟ چون یه نظر هست که این کار مجاز باشه، نظر رماس. درسته که ما به این نظر تکیه نمی کنیم، ولی ما قانون داریم وقتی یه بحثی هست که روش مخلوقته میشه بدیعوض به اون نظری که همچین نظریات داشته تکیه بکنیم. متوجه شدید دلیل هتر بودنشا؟ درست؟ بله بفهم شارم جان؟ آقا رافائل داره، رافائل خالی نه. بله بفهمم. یه بار دیگه چی؟ نه گفتم وقتی ایروی بشه، ببینید همون زمان مدت زمانی که آب سماور اینجوری از بالا داره ریخته میشه دماش کم میشه، متوجه شدید؟ بنابراین نمیشه. فقط حالت ملاقه‌ای که گفتیم که ملاقه را جوری قرار میدیم داخل سماور، داخلش را پر آب جوش میکنیم، چند ثانیه داخل سماور نگر میدونیم که خود ملاقه کلیریشون بشه، بعدی داغ بشه، بعد خود ملاقه را، ببینید ملاقه را خالی نمیکنیم تو حلیممونا، خود ملاقه را میذاریم تو حلیم. متوجه شدید؟ خب بریم ادامه. بله چی آوردی برای من؟ آره خانمی چی؟ خب اینم توضیح داریم. بله بله خب ببینید شما سماورتون رو از رو گاز برداشتید، میتونید وقتی از رو گاز برداشته شده داخلش آب بریزید که سماور یخشه؟ آقا اینجوری بگیم سماورتون آبش تمام شد، خب سماور وقتی آبش تمام میشه دیگه نمیتونیم آب بهش اضافه کنیم، درسته؟ حالا این سماورتون که آبش تمام شده، شما بچه کوچیک دارید، آقا گذاشتید مثلا تو ظرفشویی، هی میترسید بره بچه کوچیک دست بزنه به این سماوره، میتونید داخل سماور
یه جا آب سرد بریزید که یخ بشه سماوره؟ سوالا فهمیدید؟ ببینید یه سماور دارید، خب آبش تموم شده، رو گاز دیگه برمیدارید، دیگه هم نمیخواد رو گاز بذارید، خب دیگه هم رو گاز نمیذاریم ما. اینا رو گذاشتید رو ظرفشوییتون، ولی این بچه کوچیک دارید این میره ممکنه دست بزنه به این سماوره، دستش میسوزه. آفرین. میتونید شما آب سرد دار یه باره باز کنید که یه مقدار زیاد آب سرد داخلش ریخته بشه، ولی دیگه آسوره رو گاز برگردونید. فقط اینا این کارو میکنیم که اون سماوره یکم سرد بشه که دیگه دستا نسوزونه. یه جا هم باید آب بریزید، اگه کم کم بریزید این آب پخته میشه، متوجه اید؟ یه جا اگه آب بریزید این مجازه. حالا یه سوال، شما لیوان شستید، خب ظرف که میشونید آقای خواهی؟ آره؟ جدی؟ آقای کلا جدی میشونید؟ از آقا. خب آقا شما یه لیوان شستید، لیوان ها که میشونید، خب لیوان ها که میشونید دیدید که وقتی شسته شده یه چند قطره آب ترش هست، خب میتونید داخلش آب جوش بریزید؟ آب جوش که بریزید این قطرات پخته میشه، میشه؟ از اصل قانون میشه. بهتر سخت گرفت که خشک خشکش کرد. حالا به نیشخن میگن که سخت میگیریم که خشک خشکش کنیم، ولی طبقه حالا وردی و ماران میشه سبک بگیریم، اشکالی نداره. پس لیوانیتون که چند تا قطره حالا تش آب مونده یه اشکالی نداره آب جوش داخلش بریزید، بهتره که مثلا یه دستمالی چیزی توش بکشید که خشکش بکنید، ولی از دست قانون اشکالی نداره. سوال؟ تو کلی ریشون نه، کلی شمی مجازه، ولی این حالت که دارم میگم خدمتتون، ببینید لیوانه وقتی چند قطره آب داخلشه خیلی عقیده دارن وقتی آب جوش بریزید این آبا رو میپزونه، این چند تا قطره آبه، بله، ولی از دست قانون این مانعی نداره، میشه سواد بگیم. متوجه؟ بله بله خواهی نم گفتیم به دلان. آها ببینید شما در قابلمه را برداشتید، اینا قبلا هم گفته بودیم، در قابلمه را برداشتید دیدید غذا پخته نشده، آسوره که بیاید و در قابلمه را سر جاش برگردونید. چرا؟ چون توسط این که در قابلمه را دوباره میذارید این غذای پخته میشه، بهتر پخته میشه، درسته؟ ولی اگه کامل پخته شده میتونیم در قابلمه را بذاریم، درسته؟ حلیمتون را دیده آقا کامل پخته شده اوکیه دیگه، میتونید در قابلمه را بذارید. حالا یه سوال، اگه مثلا حلیمه، حالا بگیم شولوا، مثلا شولواست، شولوای پخته شده ولی داخلش یه مرغ هلندی یا خروس مثلا انداختید، خروس دیر میپزه، خب در قابلمه رو که برداشتید شولوای را دیدید، دیدید اه خروسه هنو نپخته، شولوای پخته خروسه نپخته، میشه در قابلمه رو گذاشت؟ واضحه که نه، درسته؟ چون اون خروسه پخته میشه، ولی اگه خروسه هم پخته شده بود میتونید در قابلمه رو بذارید. حالا یه سوال، آقا در قابلمه رو برداشتیم غذا هم پخته شده، دیدید بعض موقع در قابلمه که برمیداریم بخار آب رو در قابلمه است، خب وقتی در قابلمه رو بردارید مثلا یه دقیقه برداشتید دوباره میخواید در قابلمه رو بذارید، خب این بخارا سرد شده چند قطره، اشکالی داره؟ اشکالی نداره، میتونید در قابلمه رو بذارید. مثلا یه وادی آقا در قابلمه رو برداشتید مثلا یه دقیقه طول کشیده این بخارا تو در قابلمه سرد شده، میتونید در قابلمه رو بذارید؟ بله، این چندین سنیف داره که میشه سبو گرفت. اولا دلانی خاله، یعنی مایه نیستیم که اینا پخته بشه، بعد تازه یه نظرم هست نظر رنبام و ایناست که میشه سبو گرفت، برابری میشه اینا سبوک بگیریم، درسته؟ بله مسئله تم گفتیم. آها یه چیز جالبه دیگه، آقا رفاعه صبح میخواست غذا را زود بخوره، از رو قابلمه براش کشیدیم، خب ببینید میشه از دو قابلمه این که پخته شده غذا بکشیم رو گاز؟ بله، ولی مواظب باشید رو گاز نریزه، خب؟ حالا خیلی موقع تو این ملاقه ای که باش مثلا شولوا کشیدید ملاقه را گذاشتید یه ساعت بعد دوباره میخواد از
شلوای بکشید روی این ملاقه یه مقدار شلوا مونده و سرد شده، میشه دوباره همون ملاقه را داخل قابلمه بزنیم؟ سوال فهمیدید؟ مثلا صبح زود آقا رفایل سرخیز باور کنید ماشی یخ میاد یه صبح زود در رفایل پاشید نه صبح زود میاد کنیسا از راسین از آمارس آفر نه نصف ما را کنفر آقا صبح زود آقا رفایل بلند شدن اومدن با ملاقه غذا کشیدن، خب ملاقه را گذاشتن تو ملاقه یه ذره شوروا مونده سردم شده، نفر دوم آقا نتانل یک ساعت بعد میان غذا دوباره بکشن، همین ملاقه را میتونن داخل قابلمه که رو آتیشه بزنن؟ بله، این هم مانعی نداره. آها اینجا خیلی جالبه. ببینید مثلا شما چیپس داغ کردید تو شبات، میشه دیگه چیپس اکثریتش خشکه دیگه، درست؟ چیپس داغ کردید یا مثلا شنیسل داغ کردید، داغ داغ شنیسله ها میخواید با سالاد بخورید، به عبری چی میشه سالاد؟ سالات، سالات به عبری میشه سالاد. خب اومدید آقا سالادتون یخه دیگه، خب میتونید این شنیسل داغا بذارید دو سالاد سردتون؟ نمیگیم سالاد پخته میشه؟ نه درسته؟ یا مثلا سیب زمینی، سیب زمینی سرخ شده دارید؟ خب نه که تو شبات نمیشه سرخ کرد، دقت کنید مثلا روز جمعه سرخ کردید تو شبات میخواید سیب زمینی را داغ کنید، سیب زمینی سرخ شده گفتیم اگه خشک باشه و پخته شده باشه و آتیش پوشیده باشه مجازه و درسته و اکثریتش هم خشکه. حالا چیپس درست کردید از روز جمعه، روز شبات چیپس را داغ کردید، چیپس را میتونید مثلا روی مثلا خورشتتون که مایع است که یخه بریزید، اشکالی نداره. یا برنجا داغ کردید خورشتتون یخه، میتونید خورشت یخو بریزید رو برنج داغ، مجازه دیگه، اینا جنبه پختن نداره. پس آقا برنجا داغ داغ تو شبات داغ کردید خورشتتون یخه، میتونید خورش یخه را بریزید تو برنج رو بخورید، اشکالی نداره، اینا جنبه بیشول نداره. ها اینا بگم مهیلا. ببینید پس گفتیم چه غذاهایی میشه تو شبات گرمتر؟ غذایی که اکثریتش خشک باشه، کاملا پخته شده باشه، آتیش پوشیده باشه، میشه تو شبات گرمش بکنیم، درسته؟ گفتیم مثلا اگه یه ذره چربی بهش باشه طوری نیست، یا اگه مثلا مثل روب باشه، اگه اکثریتش خشک باشه اشکالی نداره، یا مثل سمبوسه با وجود اینکه وقتی داغ کنیم یه ذره روغن پس میده اشکالی نداره، ایناست که مجازه. ولی مثلا خورشتتون یخ زده، خب شما بذارید که گرم بشه که این یخ ها باز بشه، این مجاز نیست تو شبات، مجاز نیست دیگه، چون اکثریتش مایع است. درسته الان جامد شده یخ زده، ولی این حکم جامد نداره. پس غذای مایعی که یخ زده این حکم غذای خشک نداره، غذای مایع حساب میشه. این متوجه شدید فرقشا؟ مثلا یه تیکه گوشت دارید، گوشت را قبلا سرخ کردید پختید، الان اگه داغش کنید یه چربی داره، چربی آب میشه، این اشکالی نداره. خب ولی اگر خورشتتون یخ زده است یا هر غذای مایع دیگه که یخ زده داغش کنید، خب آب کاملا بن میشه و اکثریتش مایع است، واضحه که این مجاز نیست، درست؟ بله. پس اینم بگم یه بار دیگه، هر چیزی که تو شبات ما مجازیم داغ بکنیم، مثل مثلا گوشت، برنج، سیب زمینی که دستا میسوزونه و تو کلیشنی قرارشون دادیم، هر چیزی که شما داخلشون قرار بدید که سرده با وجود اینکه مایع باشه اشکالی نداره. مثلا برنجتون رو ریختید تو بشقاب، بشقاب کلیشنیه دیگه، حالا رو برنج بیاید خورشت یخ بریزید اشکالی نداره. بله بله. آها یه سوال، این خیلی جالبه، میشه تو شبات دیدید تخم مرغ شباتی ها چقدر داغه، خواهد دست ها میسوزونه،
میشه تو شبات قبل از اینکه بیانیم سر سفره زیر شیر آب بگیریم که یه ذره چیز بشه، سردتر بشه؟ بله. یا اینکه مثلا بندازیم تو آب؟ مجازه، این اشکالی نداره. پس اگه تخم مرغ شبات میبینید خیلی دستتون رو میسوزونه صبح شبات، میتونید قبل اینکه سر سفره بیارید یکم زیر شیر آب بگیرید که یکم سرد بشه، بعد بیارید و آقای فاید نوشه جون کنید. خب خب، حالا یه سوال، یه سه مورده که اینا خیلی مهمه. ببینید، هم زدن غذا وقتی زیر شعله آتیشه مجازه یا نه؟ تو شبات هم زدن غذا وقتی زیر شعله آتیشه مجازه یا نه؟ ببینیم، مورد اول، غذایی که هنوز کاملا نپخته، واضحه که آسوره که تو شبات بیایم هم بزنیم. چرا آسوره آقای فاید به نظرتون غذایی که پخته نشده؟ آفرین، ماشاءالله، آفرین. به خاطر اینکه خلاص، آفرین. به خاطر اینکه اگه کامل پخته نشده، خب شما بیاید هم بزنید، چه اتفاقی میفته؟ اون قسمتایی که نپخته مثلا میره پایین، بهتر پخته میشه، اون قسمتایی که پخته شده میاد بالا. درنتیجه دارید کمک میکنید تو پختش، و این کار تو شعبات مجاز نیست. پس غذایی که کاملا پخته نشده ما تو شعبات مجاز نیستیم که بیان و اونا هم بزنیم. چرا؟ چون هی تحصیل هم زدنمون بالا و پایین میره و این باعث میشه که چیز بشه، چی میگن، بهتر پخته بشه اون قسمت هایی که نپخته. غذایی که کاملا پخته شده و رو آتیشه، بله، یه نظر، بله، غذایی که کاملا پخته شده و رو آتیشه میدربانان، خخامین گفتن نباید هم بزنیم. یه بار دیگه، غذایی که کاملا پخته شده و رو آتیشه خخامین گفتن نباید هم بزنیم. چرا؟ چون اگه هم بزنیم مثل پختن میمونه، خخامین گذر بودن. پس یه بار دیگه، اگه کاملا نپخته که آسوره هم بزنیم، اگه پخته نمیشه هم زد میدربانان، چون به نظر میرسه مثل اینه که داره میپزه. ولی که اگه مثلا رو گازه میخواد غذا بکشه، خب نمیخواد هم بزنه که مثلا چیز، فقط هم میزنه که غذا بکشه، این مجازه. ببینید، پس اگه غذای کاملا پخته همینجوری هم بزنید، این میدربانان مجازه. ولی اگه نه، هم میزنید که مثلا قسمت پایینش را بکشید غذا بخورید، این اشکالی نداره. درسته؟ بله. بهترین حالت اینه که وقتی میخواید غذا بکشید از رو گاز بردارید، همون شکل مجاز که گفتیم که کاملا پخته شده، شعله پخش کنم داره، وقتی از رو آتیش برمیدارید دماش از دست نمیده و روی جای متحرک مثل صندلی یا میز بذارید، این بهترین حالته. درسته؟ خب اینا نگفتم خدمتتون. ببینید، تمام این چیزایی که ما داریم میگیم در صورتی که رو آتیشه، خب، ولی اگه شعله پخش کنه یا پلات شباتیه میشه هم بزنیم، اگه کاملا پخته شده. یه بار ببینید، ما گفتیم اگه کاملا پخته شده نمیشه هم بزنیم. درسته؟ چرا؟ اگه رو آتیشه، به خاطر اینکه خخامیم که زنا بریدن که شبیه به اینه که داره میپزه، مخزه کیم بشه، به نظر میرسه که داره اونا میپزه. ولی اگه شعله پخش کن داره یا رو پلاته، اینا اگه کاملا پخته شده میشه هم زد. اگه شعله پخش کن داره یا رو پلاته میشه، اگر و همش پخته شده میتونیم اینا هم بزنیم. چرا؟ چون رو پلات و شعله پخش کن کسی چیزی نمیپزه. شما دیدید طریقتش هست که چیزی پخته بشه رو پلات، رو پلات شباتی؟ نه. بنابراین اگه غذای رو پلات باشه و کاملا پخته شده، هم زدنش چه از ربانان چه از کرا مجازه. درست؟ میخواد یه بار دیگه میگم، یه بار ببینید، غذایی که کاملا پخته نشده نمیشه تو شبات هم بزنیم. چرا؟ چون کمک میکنیم که بهتر پخته بشه.
غذایی که پخته شده و رو آتیشه اینم نمیشه هم زد. چرا؟ به خاطر اینکه به نظر میرسه مثل اینه که داره میپزه. اگه رو چی؟ دومی، غذایی که کامل پخته شده و روی آتیش آشکار از ربانا نمیشه هم بزنیم، چون به نظر میاد که داره میپزه. غذایی که کاملا پخته شده و رو آتیشه، شما میخواید ازش غذا بکشید، مثلا تهشو میاد بکشید، اشکالی نداره، اما بهتره که رو آتیش بردارید بعد غذا رو بکشید. و مورد آخر، غذایی که روی پلاته، غذایی که روی پلات باشه و کاملا پخته شده باشه، حتی اگه غذا نخواهید بکشید مجازید که هم بزنید. چرا؟ چون دیگه تخامیم گذرا نبریدن. حقیقتش نیست که روی پلات کسی چیزی بیاد بپزه، درست؟ روی پلات کسی نمیاد چیزی بپزه، بنابراین این مجازه و مانعی نداره اگه هم بزنید، به شرط اینکه کاملا پخته شده باشه، درسته؟ خب بریم ادامه بفرمایید. سلام علیکم. بنیلا مجبورن کسی هم غذایی مثلا این پخته رو دوست داره یه کمی پخته رو بچشه، چی؟ مثلا کسی غذایی که این پخته است رو دوست داره بچشه یا بخوره، این نمیتونه وقتی رو گاز دیگه بچشه ازش بکشه برای خودش؟ ببینید میتونه بکشه ولی در دیگه نمیتونه در قابلمه را بذاره. آها، یا هم بزنه هم نمیتونه بزنه. بله، نمیتونه هم بزنه، نمیتونه در قابلمه را برگردونه. خب نمیتونه بکشه، یعنی چون شبیه هم زدن میشه. بله حتما رو گاز برداره. آه، رو گاز هم برداره بعد نمیتونه برگردونه، چون کاملا پخته نشده دیگه، پس نمیشه خورد از اون غذا. بله دقیقا. بله ممنون، زنده باشه. خب سوال ببخشی، فقط اگه با شعله پخش کن باشه هم نمیشه؟ حتی اگه تو شعله پخش کن باشه، اگه کامل نپخته نه. ممنونم، بله زنده باشه. خب میخواید تا اینجا نگه داریم اگه سوال نیست؟ سوال تا اینجا موفق باشید، تا اینجا مهلا، تا به امید خدا فردا ادامه میدیم، میریم بحث بعدی. پس بخان عبا شارم علیکم. شارم علیکم. Gracias.